فضای سیاسی و اجتماعی کمتر محیط دیگری شما میتونید پیدا کنید که مثل دانشگاه در این دو جریان موازی و همواره در جوشش و تحول باشند. هم جریان علم و تحقیق که مایه حیات و عزت علمی جامعه است و به دنبال خودش عزت سیاسی و بین‌المللی رو به همراه میاره و هم مسئله آرمانگرایی که به ظاهر مسئله علم هم ارتباطی نداره، اما همه جای دنیا انتظار از دانشجویان خاطر حضور دانشجویان این است که در این زمینه تنصیب کنم آرمان‌ها و پیمایش تحصیلی آرمان‌ها باید فعال باشن در این زمینه. هر بار هدف بزرگ اونه که کشور ما باید بتونه به مرجع علمی دنیا تبدیل بشه. مطلب چهارم جنبش دانشجویی در تاریخ کشور ما همواره ضد استکبار، ضد استبداد به اختناق بوده و به شدت عدالت‌خواهی. بنابراین اگر کسی مدعی جنبش دانشجویی باشه اما این ویژگی‌ها رو نداشته باشه در ادعاش صادق نیست. سابقه این جنبش دانشجویی رو شما از ابتدای قیام در خرداد 1342 این از شروع نهضت روحانیت تا پیروزی انقلاب و بعد از آن هم مشاهده می‌کنید جنبش دانشجویی همه جا شاهرخ روحانیت وجود داشته. مطلب پنجم اجازه بدید در اینجا به یک آسیب هم درباره جنبش دانشجویی رو تحلیل می‌کنه اشاره کنم. باید توجه داشت که تشکل دانشجویی حزب به معنای متداول دنیا نیست. احزاب و سازمان‌های سیاسی در وضع رایج و متعارف دنیا تشکیلاتی که برای رسیدن به قدرت به وجود آمدن و اصلا خاصیت حزب همینه. لکن تشکل‌های دانشجویی مطلقاً برای کسب قدرت